با چسب حرارتی این لایه هایی رو که ما وارد سیم کردیم رو به هم دیگه میچسبونیم. نگه میداریم که چسب خوش بشه. لایه بعدی هم همینطور. به این شکل هر جا دیده اینجاها گلبرگ ها به سمت پایین شما دوست دارین که ایستاده کامل وایسه، میتونید چسب حرارتی اینجا بزنید و نگهش دارید. برای این قسمت پشت اگر شما دوست نداشتین که گلتون ساقه داشته باشه، این سیم رو از اینجا قطع بکنید و پشتش رو یک دایره کوچیک از جنس همین و هم رنگ این گلبرگ در بیارین و با چسب حرارتی بچسبونید. اینم از گل نسترن فانتزی ما.